نخست وزیر فرانسه تاکید کرد که دولت او در وضعیت همزیستی Nous ne sommes نیست pas en cohabitation. و با اشاره به نقش پیچیده سیاسی خود به عنوان مذاکره کننده برکزیت اتحادیه اروپا اضافه کرد که ما باید این فرهنگ سازش را بیاموزیم. Nous ne sommes pas en cohabitation. Ce n'est pas une cohabitation. Et non, parce que l'essentiel du socle parlementaire qui va accompagner le gouvernement est constitué de députés, de sénateurs qui ont, pour beaucoup, soutenu, accompagné le président de la République depuis 7 ans. Et en même temps, il n'y a pas de majorité. C'est la première fois depuis 60 ans qu'il n'y a pas de majorité à l'Assemblée nationale. Et ce que j'ai essayé de faire, avec mes propres amis, la famille politique des Républicains, que je veux remercier, c'est de constituer un socle qui soit le socle le plus important de l'Assemblée nationale. Et c'est le cas. بیش از 2 ماه پس از انتخاباتی که پارلمان بدون اکثریت مطلق ایجاد کرد، کاخ ریاست جمهوری فرانسه روز شنبه از یک دولت جدید تحت سلطه محافظه‌کاران و میانه‌روها رونمایی کرد. وضعیت سیاسی با پارلمان سپاره در جمهوری مدرن فرانسه بی سابقه است. ماکرون در حال برنیه را به نخست وزیر منصوب کرد که حزب جمهوریتی ها یا حزب جمهوری خواهان یعنی حزب برنیه در انتخابات شکست نسبی خورده بود. Et on va faire des compromis. Cette culture du compromis que je connais assez bien, Elle est assez rare en France. C'est comme ça que j'ai réussi à réaliser l'unité des 27 pays de l'Union européenne au moment de la négociation du Brexit. C'est comme ça qu'on négocie à Bruxelles ou à Strasbourg, il n'y a pas de majorité au Parlement européen. Il faut l'apprendre, cette culture du compromis. Ce n'est pas la compromission, c'est la culture du compromis avec des gens qui ne viennent pas du même endroit, qui ne vont pas forcément au même endroit, mais qui pendant un certain temps font ensemble un compromis pour le progrès du pays. قابل یادآوری است که یک ائتلاف جنایی چپ جبهه مردمی جدید بیشترین تعداد کرسی ها را در انتخابات پارلمانی ژوئن تا ژوئیه به دست آورد، اما نتوانست اکثریت را به دست بیاورد. با جبهه مردمی جدید از سوی رئیس جمهور فرصتی برای تشکیل یک دولت اقلیت داده نشد و خود آنان هم از دادن امتیاز و پیوستن به یک ائتلاف خودداری کردند. گروه های دانشجویی و فعالان حزب چپ افراطی فرانسه تسلیم ناپذیر روز شنبه در سراسر کشور اعتراضاتی را علیه دولتی که به گفته آنها خواست رای دهندگان را رد میکند برگزار کردند. تجمع ملی حزب راست افراطی ضد مهاجرت حزب مارین لوپن هیچ کرسی در دولت برنیه ندارد، اما آرای کافی در پارلمان برای سقوط او دارد. این حزب با انتصاب برونو روتایوی محافظه‌کار سرسخت به عنوان وزیر کشور جدید که وظایفش شامل مسائل مهم داخلی مانند امنیت ملی، مهاجرت و اجرای قانون است، با پیروزی غیر مستقیم دست یافت. برونو روتایو محافظه‌کار فرانسوی به عنوان وزیر کشور جدید آغاز به کار کرد. یکی از حساس‌ترین وزارتخانه‌های فرانسه امروز همین وزارت داخله یا وزارت کشور است. برونو روتایو محافظه‌کار فرانسوی روز دوشنبه وعده داد که با روی کار آمدن به عنوان وزیر کشور جدید و جانشین شدن ژرالد دارمانین هرگز تسلیم نخواهد شد. Je ne lâcherai rien, je ne céderai jamais rien. Je ne laisserai passer et je ne tolérerai aucune offense, aucune atteinte, bien sûr physique. C'est une telle évidence. Mais pas plus pour les atteintes verbales. Et je le dis ici, et j'espère qu'avec ce micro, et grâce à ce micro, mes propos iront d'écho en écho jusqu'aux oreilles qui sont concernées par ce que je vais vous dire. Oui, honte. Honte à ceux qui distillent dans leur discours la haine vis-à-vis de nos forces de l'ordre. C'est indigne. C'est indigne. Et je ne laisserai jamais faire. Parce qu'ils sont le bouclier de la République. روتایو همچنین از کسانی که نسبت به نیروی پلیس کشور نفرت خود را ابراز میکنند انتقاد کرد و آن را شرم‌آور خواند. ترکیب و جهتگیری دولت فرانسه از این جهت مهم است که این کشور صدای پیشرو در سیاست اتحادیه اروپا، یکی از بزرگترین اقتصادهای جهان و عضو شورای امنیت سازمان ملل متحد با سلاح هسته‌ای و دارای حق وتو است.